حاله تو خوبی دخترم؟ چیزی شده؟ هیچی، یه ذره احساس خفگی میکردم، رفتم پشت بوم. شما نهار خوردین؟ براتون گرم کنم؟ ای بابا تو که خیلی تب زیادی داری دخترم. بریم، تو باید استراحت کنی. دارو خوردی؟ مامان بزرگ این خونه است. اگه واسه حال و همزگی تصمیمی گرفته پس چه نیاز انقدر واکنش نشون بدی؟ میتونستی با ادب و احترامم جوابشو بدی، اما تو قشقرق به پا کردی. الان اونم لج کرده. لجبازی اون اصلا برام مهم نیست. من مادر همزم من و به جز سمین هیچکی عروس من نمیشه. جلیل مگه چی داره زن؟ من یه دونه پسر دارم خارج درس میخونه. من میخوام با یه خانواده بزرگ، با یه خانواده ثروتمند وصلت کنه. شما از داداش خودتون انتظار جهیزیه دارین؟